باس، غول، رئیس یا هر چیزی که صداشون میزنین واقعا میتونن تبدیل به کابوس هر گیمری بشن. این باس ها انگار طراحی شدن که اعصابتون رو خط خطی کنن و مهارتتون رو تا سرحد مرگ به چالش بکشن. از یه طرف باید الگوهای عجیب و غریب حملاتشون رو حفظ کنین و از طرف دیگه باید انقدر سریع واکنش نشون بدین که انگار دارین با رعد و برق مسابقه میدین. این باس ها با یه اشتباه کوچیک میتونن 10 ها بار صفحه گیم اوور رو جلو چشتون بیارن، اما وقتی بعد از کلی زجر و هرس خوردن بالاخره شکستشون میدین، اون حس برنده شدن به قدری دلنشینه که به یه خاطره موندگار تبدیل میشه. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی سخت‌ترین بازهای بازی‌های ویدیویی. تو این ویدیو سعی کردیم بازهای تمام سبک‌ها رو در نظر بگیریم و فقط درباره بازهای سبک‌هایی مثل سولز صحبت نکنیم. با ما همراه باشین. گنا تو مأموریت نهایی بعد از پایان بازی گاد آف وار رگناروک حسابی سر حالتون میاره. گنا قوی ترین دشمن بازیه، یعنی حتی اگه درجه سختی رو بیاریم پایین ضربه‌هاش خطرناک و کشندن. بیشتر حملاتش غیر قابل پیش بینی ان و اگه بهتون برخورد کنن تو یه چشم هم زدن جونتون تموم میشه. از این گذشته 2 تا حرکت گرفتن غیر قابل دفاع داره که حسابی میره رو اعصابتون. کاپهد پر از باس فایت های سخته، ولی این یکی واقعا ممکنه به جاهای باریک بکشه. فاز اول مبارزه با ربات دکتر کل پر از چیزای پرتاب شونده است و باید 3 تا قطعه‌شو نابود کنین. هر کدوم که از بین میره حملات جدید اضافه میشه. فاز دوم بمب‌های هدایت شونده داره و فاز سوم پر از پرتابه و دیوارهای برقیه و باید از بین این آشوب ایجاد شده خودتون رو نجات بدین و شکستش بدین. سری مانستر هانتر به مبارزه با هیولاهای سختش معروفه، اما فتالس یه سر و گردن از همشون قوی تره. این اژدهای باستانی یه سری حرکت کشنده داره، از جمله 3 تا حمله مرگبار که اگه یکیشون بهتون بخوره میشه گفت کارتون تمومه. اگه تا فاز سوم سرشو نشکنین فتالس سوپر شارژ میشه و حمله های آتیشیش آبی میشن و اوضاع رو حسابی به هم میریزن. چیزی که مبارزه رو سخت‌تر میکنه اینه که فقط 30 دقیقه وقت داریم که شکستش بدیم. آلما تو بازی نینجا گایدن یه باس معمولی نیست، یکی از سخت‌ترین دشمنای سریه، چون چابکی و حملات قدرتمندش نمیذاره یه لحظه آروم بگیرین. میتونه تو میدون مبارزه پرواز کنه و گویهای انرژی پرت کنه و همه چی رو به هم بریزه. باید جا خالی هاتون رو دقیق زمان بندی کنید و ضربه هاتون رو حساب شده بزنید، ولی این کار اصلاً کار راحتی نیست چون حرکاتش واقعاً غیر قابل پیش بینیه. ابسولوت ریدینس که باس فایت نهایی بازی هالو نایت خودش به تنهایی کلی سخته، ولی با اکسپنشن گادمستر استودیوی سازنده بازی یعنی تیم چری کارو سخت‌ترم کرده. ابسولوت ریدینس ترکیبی از قدرت دیوونه کننده و سرعت عجیب و غریبه. بیشتر حملاتش شامل پرتابه‌های بیشمار و سرسام‌آور میشن که یه دردسر واقعیه. این باس 6 تا فاز داره و استرس رو به اوج خودش میرسونه. سفیروث از بازی فاینال فانتزی 7 ریمیک به خصوص در حالت هارد مود به خاطر حملات سریع و الگوهای پیچیده که نیاز به استراتژی دقیق دارن یکی از سخت‌ترین بازها محسوب میشه. ترکیب حملات جادویی و فیزیکیش به ویژه در فاز نهایی باعث میشه بارها شکست بخورین تا الگوهاش رو یاد بگیرین. هدف اصلی بازی شیپ داگن وولف که برای PS1 منتشر شده اینه که شما به عنوان اون گرگ انیمیشنی معروف در هر مرحله یک گوسفند رو از گله بدزدین و به نقطه مشخص ببرید بدون اینکه توسط سگ گله شناسایی بشین. این بازی که یکی از کم انگاشته شده ترین بازی‌های ویدیویی مرحله‌ای داره که باید برای رسوندن گوسفند به هدف از یه هیولای قرمز رنگ بگذرین. هدف در قسمتی قرار داره که راه ارتباطی بهش وجود نداره. این هیولا از نور فراریه ولی از طرفی خیلی سریعه. مشکل اینجاست که شما همزمان باید حواستون به گوسفندتون هم باشه که یه وقت پرت نشه پایین و همه زحماتتون از بین بره. شما باید با چرخیدن دور هیولا گیجش کنین و وقتی گیجه حدود 10 ثانیه وقت دارین گوسفند رو روی یه دکمه خاص بذارین تا ولوی که شبیه چرخ و فلک ظاهر بشه. بعدش باید بپرین روش و بچرخونینش که همین خودش کلی استرس داره چون ممکنه هر لحظه بیافتین تو مواد مذاب زیرش. باید چند بار این کارو تکرار کنین تا همه جا نورانی بشه و هیولا که از نور میترسه و دیگه راه فراری براش نمیمونه مجبور بشه به شکل یه پل 2 سطح رو به هم وصل کنه و شما هم بتونین با گوسفندتون به هدف برسین.
بازی‌های فرام سافت‌ور معمولاً خودشون به تنهایی کلی چالش دارن، ولی من ایدر تو دیمن سولز واقعاً یه چیز دیگه است. نه تنها قدرتش دیوونه کننده است، بلکه باید روی پل باریک باهاش مبارزه کنید. فضای کم برای جا خالی دادن و حمله کردن خودش دردسره، ولی وقتی یه من ایدر دیگه وقتی جون باس به 1/4 میرسه وارد میشه، دیگه کار 2 برابر سخت میشه. لاکسازیا دکومپلیت با شمشیر برقی گندش مبارزه رو با تکنیک‌های سنگین و آروم شروع میکنه، ولی وقتی به فاز دومش وارد میشه انگار بازی عوض میشه. زرهشو میندازه کنار و با حملات فوق سریع و پرتابه‌های رعد و برقی میاد سراغتون. اگه زیادی نزدیکش بشین ممکنه با یه انفجار برقی غافلگیرتون کنه. لاکسازیا پر از حرکات فریبنده است و مدام دورتون میچرخه. باید حواستون حسابی جمع باشه، چون با لحظه‌ای غفلت کلاهتون پس معرکه است. The Nameless King یکی از نمادین ترین باس ها در مجموعه دارک سولزه و به اعتقاد خیلی ها سخت ترین باس در دارک سولز 3 به حساب میاد. شما میتونید با دوری کردن از حملات هوایی سریعش، زدن ضربه های خرد کننده بهش، فاز اول رو به راحتی پشت سر بذارین، اما به محض اینکه اون از اژدها پیاده میشه تازه دردسر شروع میشه. The Nameless King ترکیبی از حملات جارویی دنباله‌دار و انفجار داره و واسه همین تنها انتخاب شما برای زنده موندن اینه که پشت سر هم قلب بزنین و در چند موقعیت کوتاه که در اختیارتون میذاره بهش ضربه بزنید. احتمالاً یادتون هست که سیستم مبارزه سکیرو بر پایه دفاع کردن چیده شده. خب باید بگیم که برای این باس فایت باید دفاع کردن رو کلاً فراموش کنین، چرا که بهتون هیچ کمکی نمیکنه. دیمن آف هیترد حتی از درجه سختی بازی سکیرو هم پیروی نمیکنه، چرا که ضرباتش به راحتی قابل دفاع نیست و تنها راه شکست دادن اون اینه که فرار کنین و وقتی روزنه‌ای باز شد بهش حمله کنین. اگه میخواین این باس اختیاری رو شکست بدین انتظار داشته باشین که زیاد بدوین و کمتر بجنگین. ملینیا یکی از بازهای پرطرفدار بین طرفدارای بازی‌های سولز لایکه. این مبارزه در ظاهر ساده به نظر میرسه اما بسیار چالش برانگیزه. ملینیا میتونه به راحتی با حملات خودش سلامتیش رو بازیابی کنه و چندین ضربه از راه دور خطرناک و ضربات ترکیبی طولانی بزنه. اگه موفق شدین فاز اول رو زنده بمونین، اوضاع با شکوفایی گل گندیده پیچیده تر میشه. از این نقطه باید مراقب باشین که آسیب گل گندیده بهتون نگیره و همچنین از حملات جدید ملینیا از جمله ی حمله منطقه‌ای یا ایریال اتک ویرانگر که میتونه به سرعت کارتون رو یه سره کنه خوب فرار کنین. اورفن آف کوز یکی از سرسخت‌ترین بازهای بلادبورن و به طور طبیعی شما در انتهای DLC بازی باهاش روبرو میشین. این باز فایت بازیکنایی رو که تهاجمی نیستن به شدت مجازات میکنه، پس باید اساساً همیشه بهش نزدیک باشین تا بتونین شکستش بدین. اون یه سلاح غول پیکر داره که از فاصله زیاد و با پریدن بهتون آسیب خرد کننده وحشتناکی وارد میکنه. شما باید در پیش بینی حرکت بعدیش و اطمینان از اینکه تو مسیر حملاتش نیستین صد خودتون رو بذارین و کمترین اشتباه ممکن رو مرتکب بشین. کانسورت ردان باز نهایی DLC شادو آف د ارث 3 واقعا از اون مبارزه هاست که برق از سرتون میپرونه. همین که وارد دروازه مهالود میشین ردان یهو میپره روتون و اصلا وقت فکر کردن بهتون نمیده. حرکاتش انقدر زیاده که باید بارها و بارها مبارزه کنین و شکست بخورین تا بتونین یادشون بگیرین. تو فاز دوم بدترم میشه، نه تنها سریعتره بلکه حملات منطقه‌ای قوی تری هم داره. شاید سخت‌ترین باسی که فرام سافر تا به حال طراحی کرده نبرد نهایی بازی سکیرو با ایشین د سورد سینت باشه. برای برنده شدن این مبارزه باید 3 بار ایشین رو شکست بدین. تازه قبلش باید گنیچیرو رو هم شکست داده باشین. یعنی عملا میشه گفت 4 فاز. تو هر کدوم از این فازها اون مجموعه جدیدی از حملات داره که نیازمند مهارت‌های مختلفیه که انتظار میره در طول بازی یاد گرفته باشین. هیچ راه میانبری وجود نداره. اگه میخواین ایشین رو شکست بدین باید یاد بگیرین که خوب دفاع
کنین و تا میتونین فرار کنین و از تک فرصت‌های ضربه زدن بهش نهایت استفاده رو ببرین. چیزی که این باس فایت رو نسبت به باس فایت های مثلا الدن رینگ سخت‌تر میکنه اینه که تو بازی سکیرو نمیتونین نسبت به الدن رینگ اونقدرها خودتون رو لول اپ کنین و یه آسیب پذیری همیشگی در لحظه بازی همراهتونه. اگه طرفدار مورتال کامبت باشین حتما رین رو میشناسین، یه نینجای بنفش رنگ که در واقع یه شاهزاده تبعیدی از ادنیاست. اون قدرت‌هایی داره که با آب و هوا در ارتباطن. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 10 فکت جالب درباره